یکی از اون روزای آروم توی آلمان. آسمون بدون ابر، آفتاب در اومده. پرنده ها آواز میخونن و حس میکنید که امروز روز خیلی عالیه برای یه پیاده روی مفصل. همه چیز لذت بخش و خوشاینده تا اینکه یه چیزی توجهتون رو جلب میکنه. بالا بین شاخه های یه درخت سبز و سرزنده یه پارچه میبینید. شاید یه تیکه از بادبادکه که از دسته بچه‌ای در رفته و بالای درخت گیر کرده، یا شاید هم یه کیسه‌ایه که باد زده و اون بالا گیر کرده. اما وقتی دقیق تر نگاه میکنید یک ترس عمیقی کل وجودتون رو فرا میگیره. نفستون بند میاد چون اون چیزی که بالای شاخه های درخت گیر کرده یک جسده. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و جنایی علاقه دارید میتونید همین الان دکمه سابسکرایب رو از زیر همین ویدیو بزنید و زنگوله کنارش رو هم روشن کنید تا از آپلود شدن ویدیوهای جدید مطلع شید. پرونده امروز توی آلمان در جریانه. نورت راین وستفالیا. می‌خوایم راجع به یه پسری صحبت کنیم به اسم مارک. مارک متولد 1999 بود. از بیرون زندگی مارک کاملا عادی و یا حتی ایدئال ممکن بود به نظر برسه. اما به یه خونه پر از عشق و حمایت پا نذاشت، بلکه به جایی وارد شد که زندگی بیشتر شبیه به یه مبارزه برای زنده موندن بود. مارک با 3 خواهر و برادرهاش و پدر و مادرش توی یک خونه کوچیک زندگی شلوغی رو داشت. وقتی ما راجع به یک کسی صحبت می‌کنیم که 3 خواهر و برادر داره، از بیرون این تصور به وجود میاد که خب اوکی، کلی همبازی دور و برشه، فضای خونه گرمه، همه با هم حرف میزنن، یا حالا ممکنه مشکلاتشون شامل این باشه که سر چیزای کوچیک و جزئی با هم بحث کنن. اما واقعیت زندگی مارک چیز دیگه‌ای بود. توی خونهشون بیشتر از اینکه صدای خنده و آرامش و شادی شنیده بشه، صدای فریادها و مشاجره شنیده میشد. هر کسی که توی خانواده بزرگی زندگی کرده باشه و تجربه داشته باشه میدونه که بحث و دعوا یه چیز کاملا عادیه توی چنین خانواده‌هایی. خب به همون نسبت که تعداد اعضای خانواده بیشتره، ممکنه درگیری و اختلاف نظر هم بیشتر باشه. بعضی وقتا سر اینکه کی حمومو تمیز کنه، کی باید لوازم روی میزو جمع کنه، کنترل تلویزیون دست کی باشه، کی فلان شیء داشته و یه جای دیگه گذاشته. اما این بحث هایی که توی خانواده مارک بودن در این حد نبود. در واقع چرخه طبیعی وجود نداشت توی زندگیش و بحث هایی که بین مادر و پدرش اتفاق می افتاد. مارک توی زندگیش هیچ وقت مسائل جزئی ندید. از همون سالهای اول زندگیش خشونت، چه احساسی و چه فیزیکی، به بخشی از واقعیت روزمره‌اش تبدیل شدن. اما بدترین قسمت ماجرا این بود که این خشونت از همون جایی می اومد که قرار بود امن‌ترین نقطه زندگیش باشه، یعنی پدرش. مارک از همون زمان بچگی، از زمانی که خیلی سنش کم بود، فهمید که توی این خونه هیچ چیز قابل پیش بینی نیست. ممکنه یک لحظه همه چیز ساکت باشه و لحظه بعدی یهو یک اتفاقی بیفته که صدای تمام اعضای خانواده در بیاد و تا چند روز توی تنش و دعوا باشن. میدونست که هر چیز کوچیکی میتونه توی خانواده‌شون تبدیل به یک فاجعه شه. هیچ چیز توی زندگیشون قطعیت نداشت، هیچ امنیتی حس نمی‌کرد و همین باعث میشه که همیشه یک ترسی تو وجودش باشه. توی یه خونه عادی وقتی فضا ناامن بشه، وقتی مشاجره بین خانواده‌ها زیاد بشه، بچه‌ها این فضا رو باید داشته باشن که بتونن به مادر و پدرشون گله کنن. مثلا بگن که مامان تو داری ما رو اذیت می‌کنی، یا بابا من دلم نمیخواد که این رفتارت رو ادامه بدی، یا شما 2 نفر خیلی دارید با هم بحث می‌کنید و بیاید این بحث‌ها رو تموم کنیم. اما مارک هرگز همچین فضایی رو نداشت. هرگز نمیتونست همچین گله‌ای بکنه، چون اگر کوچکترین حرفی میزد از پدرش هم میخواست کتک بخوره. پدرش از دعوا کردن با همسرش و با بچه‌ها واقعا لذت می‌برد. اسم پدرش منفرد بود، اسم مادرش دورتیا. منفرد یک آدم الکلی بود که خیلی هم خشن بود. مردی که نه تنها یک پدر خیلی بی‌مسئولیت بود، بلکه بارها و بارها جلوی بچه‌ها دورتیا رو شدید
شدیداً وحشیانه کتک زده بود. خیلی از این کتک‌ها منجر شده بود که دورتیا کارش به بیمارستان بکشه. منفرد یه مردی بود که نه از عشق چیزی میدونست، نه از احترام و نه از آرامش. هر وقت که الکل توی رگاش میرفت فقط یه چیز جلوی چشاش میومد، اونم دعوا و عصبانیت و خشم بود. هر وقت که بچه‌ها می‌دیدن مشروب دستشه میدونستن یه چیز قطعیه، تا چند دقیقه یا چند ساعت دیگه کابوس زندگیشون شروع میشه. مادرش دورتیا یه زن با موهای قهوه‌ای تیره و چشمایی بود که انگار تهشون یک غمی خاموشه. توی یکی از عکس‌های قدیمی که پیدا کردم که با مارک با هم گرفتن، مادرش یه مدل موی کوتاه داره. به آرومی مارکو توی بغلش نشونده. صورتش آرومه اما نه از اون لبخندایی که آرامش رو داخلش ببینیم. یه لبخند نصف نیمه. انگار یه چیزی توی زندگیش کم داره. یه حس ناامنی، یه حسی که انگار هیچ وقت نتونسته توی این دنیا کاملا احساس آرامش داشته باشه. دورتیا اما همیشه اینجوری نبود. همیشه زنی نبود که این خشونت‌ها رو تحمل کنه. همیشه زنی نبود که بشینه و از همسرش کتک بخوره. زن خیلی قوی بود، برای زندگیش خیلی جنگیده بود، اما زندگی یه روزی اونو از پا میندازه. سالها قبل بر اثر همین دعواهای شدیدی که با همسرش داشته، یک سکته‌ای بهش دست میده و نصف بدنش فلج میشه. این فلجی یعنی حتی اگر هم الان میخواست مقابله کنه با همسرش تواناییشو نداشت. و اگر فکر کردید همسرش با وجود اینکه میبینه دورتیا الان روی ویلچر نشسته و نصف بدنش کار نمیکنه دست از خشونت برمیداره، سخت در اشتباهید. رفته رفته با داشتن 4 بچه و یک شوهر همیشه خشن و همیشه مست و یک بدنی که نصفش از کار افتاده، باید همش یه جا بشینه و خیلی وقتا از پس انجام دادن ساده ترین کارها و نیازهای شخصی خودش هم بر نمیاد، تبدیل میشه به یک زن کاملا فرسوده. زمانی که مارک هنوز کوچیک بود، انقدر شرایط این خانواده افتضاح بود، انقدر زندگیشون بد بود که از حمایت کودکان میان و یکی از برادرهای مارک رو سرپرستی و حضانتش رو از این خانواده میگیرن. این بچه رو میبرن حالا یا به یک خانواده دیگه میدن و یا توی پرورشگاه نگه میدارن. اما هر چیزی که بود، بعد از چند سال که میگذره، برادر مارک اصلا دلش نمیخواست دیگه با این خانواده ارتباطی برقرار کنه، با خانواده خودش، با این که میتونست اما فرار میکرد. ببینید چقدر پدرشون زندگی رو برای این خانواده جهنم کرده بود. معمولا ما خیلی زیاد شنیدیم یا توی اطرافیانمون تجربه های بقیه رو دیدیم، کسایی که توی پرورشگاه زندگی میکنن شرایطشون واقعا قابل مقایسه نیست با افرادی که خب خانواده بالای سرشون هست. اما ببینید برادر مارک چقدر وضعیتش توی خونه افتضاح بود که حاضر بود توی همون پرورشگاه بمونه اما به این خونه برنگرده. با وجود تمام این تنش‌ها و ناامنی‌هایی که راجع به این خانواده صحبت کردیم، مارک از همون دوران کودکیش بچه خیلی باهوش و کنجکاوی بود. یه چیزی که همیشه بهش خیلی آرامش میداد درخت‌ها بودن. عاشق بالا رفتن از درخت‌ها بود، جایی که میتونست از همه دنیا فاصله بگیره. ساعت‌ها روی بلندترین شاخه ها میشست، پاهاشو تاب میداد، به اطراف به آدم ها از بالا نگاه میکرد. بقیه بچه ها توی خیابون در حال بازی کردن بودن، ولی مارک کون بالای درخت‌ها تو دنیای خودش غرق بود، دور از هیاهو، دور از آدم ها، چون از آدم ها میترسید و فقط عاشق درخت‌ها بود. یا اینکه شاید هم دلش میخواست توی یک نقطه‌ای باشه که هیچ کس دیگه نتونه پیداش کنه. اما چیزی که هیچ کس نمیدید، اطرافیان متوجه نمیشدن، این بود که مسئولیت هایی که رو دوش مارکه مسئولیت هایی نیست که رو دوش هر کودک 10-12 ساله‌ای بخواد بیفته و عادی باشه و این مسئولیت‌های کودک رو میتونه از پا در بیاره. گفتیم مادرش به خاطر فلجی که نیمه بدنش فلج شده بود و این سکته‌ای که براش اتفاق افتاده بود، خیلی از کارها رو نمیتونست بکنه. خیلی وقتها درد داشت، خیلی وقتها ناراحت بودن، نظر منتالی حالش بد بود، خیلی وقتها پدرش مادرش رو کتک میزد و تمام کارها، تمام نگهداری‌ها، مراقبت‌ها و یا حتی دلداری دادن به مادرش فقط و فقط رو دوش مارک بود. خیلی وقتا پدرش منفرد وقتی مست میکرد تو خونه راه میرفت و شروع میکرد داد و بیداد کردن و لوازم و این ور اون ور پرت کردن و دعوا راه انداختن و مادرش دیگه نمیتونست از خودش دفاع کنه، حالا یا از نظر فیزیکی نمیتونست و یا از نظر منتالی کشششو نداشت
مارک کسی بودش که میرفت سریع نزدیک مامانش وای میساد، میچسبید بهش، نمیذاش پدرش بهش نزدیک شه، یا با پدرش صحبت میکرد، میگفت مثلا ولکن مامان گناه داره، من ترسیدم. و این در حالیه که همسن و سالهای مارک همشون مشغول مدرسه رفتن و بازی کردن و اسپایدرمن دیدن و باب اسفنجی نگاه کردنن و مارک کلاً توی یک دنیای دیگه‌ای گیر افتاده. دنیایی که مجبور بود از مادرش محافظت کنه، اونم در برابر کسی که خودش باید یکی از محافظهای خانواده می بود. خودش باید یک نقطه امنی می بود برای بچه‌هاش، یعنی پدرش، و نبود. مارک حتی الان نوجوان هم نشده، هنوز 14 ساله هم نشده و این همه استرس داره تحمل میکنه و رفته رفته تبدیل میشه به یک پسر بسیار گوشه‌گیر. به این چیزی که مارک داره تجربه میکنه توی روانشناسی پرنتیفیکیشن میگن، یا فکر میکنم فارسیش میشه والدسازی اجباری، نمیدونم اگر درسته یا نه. این زمانی اتفاق میفته که نقش‌های والد و کودک جابجا میشن. یعنی به جای اینکه یه آدم بزرگسال از بچه‌ها مراقبت کنه، این بچه است که سعی میکنه مسئولیت‌های خانواده رو به دوش بکشه. اونم توی سنی که هنوز خودش خیلی کوچیکه و نیاز به مراقبت داره. نتیجه این فشار روانی اینه که این بچه‌ها وقتی بزرگ میشن همیشه حس میکنن که تقصیر اوناست، همیشه باید مسئولیت هر چیزی رو قبول کنن، اگر اشتباهی پیش میاد تقصیر خودشون بوده، همیشه باید همه چیز رو درست کنن و یک زخم عمیقی توی ذهن آدم‌ها این پرنتیفیکیشن به وجود میاره. زخمی که حتی وقتی واقعا هیچ چیز هم اشتباه نیست، هنوز طرف فکر میکنه که یه چیزی غلطه، یه چیزی نادرسته، همش عذاب وجدان داره، همش احساس گناه میکنه. مارک هم یک کودکی بود که مجبور شده بود مثل بزرگسال رفتار کنه و زندگی کنه. روز به روز مسئولیت‌های مارک بیشتر میشد توی خونه. از یه جایی به بعد مجبور بود مراقب خواهر و برادراش هم باشه، کارهای خونه رو خیلی انجام بده، به مادرش توی امورات خونه بیشتر کمک کنه، مراقب مادرش باشه. حتی وقتهایی که پدرش مست میومد خونه و مثل عقب‌تر که تعریف کردم دنبال این بودش که یه جوری دعوا را بندازه و به یه چیزی گیر بده که یه داد و بیدادی شروع کنه، مارک کسی بود که باید اوضاع کنترل رو دستش میگرفت و سعی میکرد مدیریت بحران داشته باشه. این خانواده دوست زیادی که نداشتن، اما همون اعضای فامیلشون هم به خوبی میدونستن که پدر مارک چه شخصیت وحشتناکی داره و چه آدم واقعا منفوریه. عموی مارک بعدها میگه منفرد یه آدم پست و بیرحم بود و با دورتیا اصلا مثل همسرش رفتار نمی کرد، اصلا مثل مادر بچه ها رفتار نمی کرد و کاملا با اون مثل یک آشغال رفتار می کرد. اما اگر فکر کردید رفتار منفرد فقط توی خونه اینجوری بود، سخت در اشتباهید. کل ساختمونی که توش زندگی می‌کردن از دست رفتارهای منفرد خسته شده بودن. پدر مارک منفرد یه آدم بسیار نژاد پرست و واقعا خطرناک بود. بارها با صدای بلند شعارهای نازی‌ها رو توی خیابون‌ها فریاد زده بود. خودش رو هیتلر خطاب می‌کرد. یکی از همسایه‌های لهستانیشون رو به شدت با الفاظ نژاد پرستانه تحقیر کرده بود. و خب طبیعتاً هیچ کدوم از همسایه‌ها از منفرد خوششون نمی اومد. به علاوه اینکه یک سر صدای فریادهای منفرد رو هم میشنیدن و میدونستن که قطعاً این آدمی که داره با ما که فقط تو همسایگیش هستیم اینجوری رفتار میکنه، با زن و بچهش هزاران برابر داره بدتر رفتار میکنه. خیلی از وقتایی که با دورتیا دعواش میشد، دورتیا مجبورش میکرد که از خونه برو بیرون تا خشمت بخوابه و میرفت مثلا توی زیرزمین خونه همونجا میخوابید. خیلی وقتا میرفت توی زیرزمین، شروع میکرد دوباره فریاد زدن، شروع میکرد شعارهای نژاد پرستانه دادن، شروع میکرد فحش‌های جنسیت زده دادن نان استاپ. خیلی وقتا واسه خودش بلند موسیقی پلی میکرد و این در حالیه که تمام آدم‌ها توی خونه و همسایگی مثلا نصف شبه و تلاش دارن که بخوابن و این آدم مست دیگه، دلش خواسته که یه موسیقی رو با صدای بلند گوش کنه. آزار و اذیت‌های منفرد انقدر زیاد بود که بارها و بارها همسایه‌ها پلیس رو خبر کرده بودن. اما هر بار که پلیس می اومد هیچ اقدام جدی نمی‌کرد. توی یکی از دعواهایی که منفرد با اعضای خانواده‌اش کرده بود، در حالی که خیلی مست بود فریاد میزنه. این حرفی که زده بود و چند تا از همسایه‌ها شنیده بودن. فریاد میزنه یه روز دیگه اینجا ماشین پلیس پارک نمیشه، بلکه به جاش یه ماشین حمل جنازه میاد.
حتی یه بار این جمله رو جلوی یکی از پلیس ها میگه، پلیس هایی که اومده بودن پیگیری کنن ببینن که حالا مثلا بین این خانواده چی شده. ولی باز هم پلیس ها بعد از شنیدن این تهدید اصلا منفرد رو یک تهدید جدی ندونستن. بعد از شنیدن این جملهش به خودشون فکر نکردن که اوکی این آدم یه مقدار خطرناکه. بعدها توی این پرونده یه مأمور پلیسی میگه ما چندین و چند بار اومدیم ولی هیچ وقت نتونستیم بفهمیم توی این درگیری ها مقصر اصلی کیه. چرا؟ کر بودین، کور بودین، لال بودین. اون کسی که مدام داد میزد کی بود؟ اون کسی که مدام بقیه همسایه ها رو اذیت میکرد کی بود؟ اون کسی که همسرش رو کتک میزد کی بود؟ اون کسی که بچه‌هاش رو کتک میزد کی بود؟ همون مقصر اصلیه. همون آدم رو باید دستگیر کنید و از خانواده دورش کنید. از یه جایی به بعد انقدر که همسایه ها شکایت کردن و هی تعداد دفعاتی که پلیس داشت میومد بیشتر شد که منفرد تصمیم میگیره اوکی من دیگه باید از اینجا بعد آدم خوبی بشم. اما در واقع تصمیمش این بود که من یه جوری شوآف کنم که آدم خوبیم، وانمود کنم، تظاهر کنم به آدم خوبی شدن و نه اینکه واقعا شخصیتم عوض شده باشه. میگه بذار اول از دل همسایه ها در بیارم. یه جعبه شکلات میخره برای یکی از همسایه هاشو میفرسته. اون همسایه یک دفتر بیمه‌ای بود، اون واحد خود جزء کسایی بود که خیلی از منفرد شکایت کرده بود. براشون اون جعبه شکلاتو میفرسته. از اون طرف برای یکی دیگه از همسایه ها کیک میپزه و میره که این کیک رو بده به اون همسایه. فکر نمی‌کنی به جای اینکه بخوای کیک و شکلات بپزی و به این و اون بدی بهتره که سعی کنی یک همسر و پدر درست حسابی باشی؟ اما از اونجایی که یک هیولا نمیتونه تبدیل به یک آدم خوب بشه یهویی شبه، همین اتفاق هم میفته. اون کیکی که میخواست برای اون همسایه ببره یک خانومی بود که تازه هم صاحب یک کودکی شده بود و حتی اون موقع هم که داره برای عذرخواهی میره نتونست رفتار عادی از خودش نشون بده. در خونه اون خانم رو میزنه. اون خانم در رو باز میکنه، کیکو بهش میده، میگه من برای عذرخواهی این کیکو دارم به تو میدم، من مثلا والا این چند وقت رفتار خوبی نداشتم. و همون موقع نوزاد این خانم شروع میکنه به گریه کردن و منفرد اعصابش به هم میریزه. شروع میکنه داد و فریاد که چرا صدای گریه بچه‌تو ساکت نمی‌کنی؟ خیلی گریهش انوینگه، خیلی داره اذیتمون میکنه. تو کیک بردی که از طرف عذرخواهی کنی و تو چشاش داری نگاه میکنی میگی چرا بچه‌ت داره گریه میکنه در حالی که خودت رفته جلو در خونه‌شون. و خب این خانم خیلی ناراحت میشه. توری منفرد وای میسه اعتراض میکنه، بهش میگه که مثلا مواظب صحبت کردنت باش یا حالا هر حرف دیگه‌ای. و قضیه همینجا تموم نمیشه. وضعیت موقعی بدتر میشه که منفرد دستشو اینجوری میاره عقب، یه حالت مشت و میخواست بکوبونه تو صورت این خانم. اون خانم میترسه، وحشت میکنه، میره داخل و درو میبنده. اون خانم همسایه این موضوع رو برای بقیه همسایه ها هم تعریف میکنه و دیگه الان منفرد فقط یک همسایه صرفاً مزاحم نبود، یک تهدید برای اطرافیانش به حساب میومد. کسی که کیک عذرخواهی برده بعد دستشو با حالت مشت میاره بالا که بکوبونه تو صورت یه همسایه، واقعا میتونه فرد خطرناکی باشه. از اونجایی هم که هر چقدر با پلیس تماس میگرفتن پلیس هیچ کاری انجام نمیداد، همسایه ها دست به کار میشن تا یک کاری بکنن. یه دادخواست رسمی مینویسن، امضا جمع میکنن و توش اصرار کرده بودن که منفرد باید از این ساختمون اسباب کشی کنه. همه خسته بودن از دستش، همه دلشون میخواست از شر این مرد خلاص شن. اما درست قبل از اینکه این اتفاق بیفته چیزی تو خونه منفرد رخ میده که مسیر زندگی همه اعضای خانواده رو تغییر میده. بریم به 23 جنوری سال 2014 که یک دعوای خیلی شدیدی توی این خونه بین اعضای خانواده به وجود میاد. این بار دعوا سر کی بود؟ سر دختر کوچیک خانواده، خواهر مارک که فقط 12 سالشه. و حالا قبل از اینکه این دعوا تاپیکش رو بگم چیه، یه ذره عقب‌تر رو براتون تعریف کنم. این دختر چند وقت پیش با یه آقای 33 ساله وارد رابطه شده بود. دختری که فقط خودش 12 سالشه. و خب وقتی که مادر و پدرش این موضوع رو فهمیدن یک جنجالی توی خانواده‌شون به پا شد. چرا یک دختر بچه 12 ساله که هنوز هیچ درک درست و دقیقی از دنیا نداره باید با یک مرد کاملا بالغ 33 ساله در ارتباط باشه؟ چون اونقدر محیط خونه، محیط زندگی افتضاحه، انقدر توی این خونه تنش و دعوا به وجود میاد که این دختر فقط تلاش داشت از اون خونه فرار کنه.
به هر حال به اصرار مادر و پدرش رابطه رو تموم میکنه. میتونن موفق بشن که رابطه بین این دختر با اون مرد رو به اتمام برسونن. حالا اینکه اون مرد هم یک شخص پدوفایل بود و میخواست با این دختر در ارتباط باشه هم از هم به کنار. اما همین که این رابطه تموم شد، خواهر 12 ساله مارک مجدد با یک پسر 16 ساله وارد رابطه شد. ببینید 16 سالگی هم برای یه بچه 12 ساله سن خیلی زیادیه واسه اینکه وارد رابطه عاشقانه با عاطفی با یک آدمی بشه. یک کودکی، چه دختر چه پسر، که 12 سالشه واقعا هیچ درک درستی از روابط نداره و فقط باید کودکی کنه. این شخص، این کودک هنوز به دوران بلوغ هم نرسیده. اما به جای این که پدرش بهش کمک کنه و بفهمه که من الان تو شرایط سختی هستم، باید این شرایط سخت بیام بیرون، کارم اشتباه بوده، به جاش فقط سرزنشش میکرد. در واقع برای منفرد این موضوع که دختر من یه بار با یه مرد 33 ساله وارد رابطه شده و الانم با یه پسر 16 ساله وارد رابطه است خیلی مسئله مهمی نبود، ولی مشکل هم داشت با اینکه دخترش داره سر دیت میره با این پسره. پس داستان چیه؟ این تناقض برای چی این وسط هست؟ برای اینکه اون پسر یک ریشه مراکشی داشت و ما گفتیم که منفرد خیلی نجات پرست بود. یعنی رسما میگه من مشکلی ندارم دختر 12 سالم داره سر دیت عاشقانه میره با یکی، ولی از این بدم میاد که این پسر یک پسریه که ریشه مثلا اصل و نسبش به مراکش میخوره. میدونید چی میخوام بگم؟ اون رابطه قبلیه که با یه مرد 33 ساله بود انقدر منفرد رو ناراحت و عصبانی نکرد که این رابطه کرد و شخص اصلی که توی اون رابطه باعث شد این دو نفر رابطهشون رو قطع کنن مادر خواهر مارک بود. از این طرف منفرد خیلی بهش برخورده بود که وای دختر من رفته با یک کسی که حالا 7 پشتش یه پشتش کجاش مثلا به مراکش برمیگرده توی رابطه رفته و خیلی عصبانی بود و تمام این خشم و عصبانیت رو داشت سر همسرش دورتیا خالی میکرد. اون رو مقصر میدونست. میگفت تو اگر مادر خوبی بودی این نمیرفت مثلا با همچین آدمی دوست شه. خودت چی؟ خودت خیلی پدر خوبی هستی؟ حالا برگردیم به دعوایی که گفتیم اون شب اتفاق میفته. دعوا سر همین موضوع بود. منفرد عصبانی شده بود، فریاد میزد، از خشم داشت میلرزید. زنش رو یکسره تهدید میکرد، متهم میکرد به این که تو بچه‌مون رو درست تربیت نکردی، هیچ حد و مرزی براش تعیین نکردی، مشخص نکردی، تو هیچ کنترلی روی خانواده نداری. و اینا همه در حالیه که خودش یه آدم دائم مست میگن یا دائم الخمر، نمیدونم، یه آدم همیشه درانک، حالا من فارسیشون نگم بهتره، سنگین تره، یه آدم همیشه درانکه، یه آدمیه که یک سره داره ابیوز نشون میده به اعضای خانواده‌اش، به همسرش، به همسایه ها و داره بقیه رو متهم میکنه به اینکه شماها آدمای خوبی نیستید. اما اون شب از اون شبایی بود که منفرد قرار نبود آروم شه. انگار هر چقدر که بیشتر فریاد میزد عصبانی تر میشد، خشمش هر لحظه شدیدتر میشد، صدای فریادهاش بلندتر میشد، کلماتش رکیکتر میشد، فوشهاش زهرآلودتر میشد. انقدر میگه فریاد میزنه، خشم نشون میده که یهو انرژیش خالی میشه و مثلا یک موجود زخمی، نمیتونم به اینجور شخصیت ها من واقعا حتی حیوان بگم، مثل یک موجود زخمی که دیگه انرژیش تموم شده، انقدر که بد و بیراه گفته عقب میره و یه ذره میشینه، یه ذره نفس عمیق میکشه، میبینه که نه نمیتونه جو خونه رو تحمل کنه و میره تو محیط زیرزمین. و این رو هم بگم مارک توی این خط زمانی که ما الان داخلش هستیم 14 ساله شده و توی این سالا یه چیز خیلی خوب یاد گرفته که بعد از هر درگیری توی خونه ما برای یه مدت کوتاهی سکوت به وجود میاد. این سکوت هیچ وقت قرار نیست موندگار باشه. دوباره قراره دعوا شروع شه، دوباره قراره همه چیز از اول تکرار شه و دوباره قراره پدرشون بهشون حمله کنه. منفرد بعد از چند دقیقه از خونه میزنه بیرون، میره از مغازه یه جعبه خیلی بزرگ مشروب میخره. میاد میشینه تو خونه، شروع میکنه تمام این مشروب ها رو خوردن، یکی یکی پشت سر هم، و الان به شدت مست شده. بعد با یکی از دوستاش تماس میگیره، با هم میرن به یه آرامگاهی. خیلی عادت داشت که مثلا با دوستاش میرفت توی اون آرامگاه و اونجا هم میشستن مشروب میخوردن. شب میشه و منفرد هنوز مست، هنوز داره مشروب میخوره. فقط تا این حد بهتون بگم انقدر اون شب مشروب میخوره که این میزان الکلی
که توی بدن منفرد پیدا میشد اگر تو بدن یک آدم معمولی باشه اون آدم رو کاملا میتونه از پا در بیاره و راهی بیمارستانش کنه، ولی برای منفرد این میزان مشروب کاملا عادی بود، یه شب معمولی بود، همون همیشگی، و باز دوباره رفته بود که مثلا چند تا باتل دیگه مشروب بخره و بخوره. یعنی انقدر درگیر اعتیاد به الکل بود. فردا صبح میشه و سر و کله‌اش جلو در خونه پیدا میشه. در میزنه، دورتیا میاد پشت در، با عصبانیت از پشت در فریاد میزنه که برو بیرون از خونمون برو. اما خب منفرد قرار نبود به حرف دورتیا احترام بذاره یا کلاً به حرف کسی توی خونه احترام بذاره و گوش کنه، عقب نشینی کنه. با تمام زورش در رو هل میده، باز میکنه و وارد خونه میشه. دورتیا با خیال این که منفرد باز مثل هزاران بار دیگه ای که مست کرده و از سر مستی داره زارت و پورت میکنه و فریاد میزنه و چند دقیقه بعد میخواد یه جا بیفته خوابش ببره و سکوت همه جا رو دوباره برمیگیره، به پلیس زنگ نمیزنه. فکر میکرد که اون روز هم یه روز عادیه. این آدم زاره داد میزنه، بعد دیگه میگیره میخوابه. به جاش فریاد میزنه، مارکو صدا میکنه، بهش میگه که بیا کمکم کن، بیا پیشم. مارک میره پیش مادرش بهش میگه که پیشم باش که وقت بابات نتونه حالا منو اذیت کنه یا بهم آسیبی برسونه. و مارک به مامانش میگه مامان بی خیال، کاری نمیتونه بکنه، کاری نمیکنه. مارک هم فکر میکرد که پدرش یه آدمیه که حالا بیش از حد مست، بیش از حد غمگینه، شاید حالا عصبانیتش درست هنوز فروکش نکرده، اما خطری برای اعضای خانواده نداره. اما خب متاسفانه اینطور نبود و همه چیز توی چند ثانیه اتفاق افتاد. منفرد مست به سمت در اتاق دورتیا رفت، با یه صدایی که انگار پر از خواهش و التماسه به دورتیا گفت که من خیلی دوستت دارم. ولی دورتیا با چشمایی که خیس بود انقدر گریه کرده بود و البته پر از خشم بهش میگه من دوستت ندارم، من ازت متنفرم. یه لحظه سکوت بینشون برقرار شد. بعد منفرد خیلی آروم رفت سمت آشپزخونه. چند ثانیه بعد منفرد دوباره برگشت توی اتاق، ولی با یه چاقویی که توی دستش بود. دورتیا رو هل داد ته اتاق. مارک توی شاک بود، سعی کرد مادرش رو نجات بده، اما همونطوری که گفتم همه چیز واقعا توی چند ثانیه اتفاق افتاد. مارک تلاش میکنه مثل قبلا، مثل دوران کودکیش، مثل همیشه نقشه آدم بزرگ رو بازی کنه. سعی کرد جلوی فاجعه رو بگیره، پدرش رو متوقف کنه، ولی خب کاری از دستش بر نمی اومد چون پدرش چاقو دستش بود و منفرد شروع کرد دیوونه وار به صورت کاملا وحشیانه چاقو زدن به دورتیا، حالتی که انگار هیچ اراده‌ای برای متوقف کردن خودش نداشت. بارها و بارها بدون هیچ مکث کردنی دستشو برد بالا، برد عقب و ضربه بعدی رو فرو کرد تو دورتیا. مارک این وسط وحشت کرده بود، فریاد میزد، تلاش میکرد که همه جوره جلوی پدرشو بگیره، مشت کوبید به پاهای باباش، از پشت پرید رو کمر باباش، سعی کرد به اون دستش که چاقو دستشه و داره با اون دست چاقو میزنه به مادرش آویزون شه و چاقو رو از دستش بگیره، اما هیچ کدوم اینا فایده ای نداشتن و زورش به پدرش نمیرسید. بالاخره توی یه دونه از همین تلاشا موفق شد و چاقو از دست منفرد افتاد زمین. اما این چاقو افتادن زمین باعث نشد که منفرد یه لحظه به خودش بیاد، یه مکسی بکنه و مثلا حالتی بشه که من چه غلطی دارم میکنم، من دارم بزنم اوور همینجوری دارم چاقو میزنم. نه، بدتر میشه، خشمگین‌تر میشه، عصبانی‌تر میشه و با یک هرسی میره اون چاقو رو رو زمین برمیداره. تو همین فاصله که منفرد میخواست چاقو رو برداره و دوباره ضربه بعدی رو به دورتیا بزنه، مارک میپره جلوی بدن مادرش، بین مادر و پدرش وای میسته، حالتی که مثلا میخواست دفاع کنه که بابا نزن، وساطت کنه و باز هم فایده نداشت. فکر میکنید منفرد چی کار میکنه؟ همون جوری که مارک جلوش وایساده چاقو رو فرو میکنه به دورتیا و این چاقو میخوره به مارک. ضربه بعدی چاقو مستقیم خورده بود به کمر مارک، از پشت از بین قفسه سینه و ریه‌هاش رد شده بود و این خیلی وحشتناکه، انگار هیچی برای این مرد مهم نیست و فقط میخواست به دورتیا برسه و چاقو بزنه. دورتیا الان افتاده رو زمین ولی منفرد بازم متوقف نشده. 33 تا ضربه چاقو به این زن وارد کرده بود. خون همه جا پاشیده شده بود، روی دیوارا، روی تخت، کف زمین، اما هنوز همین آدم ولکن نبود. از اون طرف
مارک افتاده بود روی زمین و چند تا از این ضربه های چاقو به مارک هم خورده بود. یعنی فقط یه بار نخورد، 2 تا از این ضربه ها مستقیما از بین ریه هاش رد شده بود. یه مقداری از قلبش رو زخمی کرده بود یکی از این ضربه ها. اما درد واقعی زخمی نبود که روی بدنش بود. درد واقعیش مادرش بود که جلوی چشمش جون داده بود. اما منفرد هنوز سیر نشده بود. با وجود اینکه میدید دورتیا افتاده زمین، نفس نمیکشه، بازم میخواست به دیوونگیش ادامه بده. چاقو رو ول میکنه و شروع میکنه توی خونه گشتن دنبال یه سری خنجر و تبر و اینجور چیزا توی خونه داشتن، بره اونا رو پیدا کنه و با اونا بیاد به همسرش ضربه بزنه. مارک هنوز امید داشت که شاید مادرم زنده باشه و به سختی روی پاهاش میتونست وایسه. خونریزی داشت، این بچه هم چند تا ضربه چاقو خورده بود، اما بدو میره سمت خیابونا. بدنش کاملا بی‌حس شده بود یه قسمت‌هایش، اما خب میدونست که هر جوری شده من باید کمک پیدا کنم. و یک پسری رو تصور کنید که با لباس خونگی پا برهنه در حالی که از بدنش داره خون میاد تو خیابون در حال دویدنه و کمک میخواد. به زور خودش رو رسون به اون ور خیابون. یک دفتر بیمه‌ای بود، وارد اون دفتر بیمه میشه، دستاش میلرزید، خونالود بود، به دیوار تکیه میده و تنها جمله‌ای که به بقیه میگه این بودش که کمکم کنید، بابام داره مامانمو میکشه. چند نفر توی اون دفتر بیمه بودن، با وحشت به این پسر 14 ساله‌ای که همجور خون از بدنش راه افتاده غرق در خونه نگاه میکردن. لباس تنش پر از خون بود، گردنش، سینش، همه جاش پر از خون بود و یه جورایی نیمه جون بود. و بالاخره یکی به پلیس زنگ میزنه، از اون طرف یکی هم با اورژانس تماس میگیره و مارک همونجا بیجون افتاده بود رو زمین در حالی که نمیتونست درست صحبت کنه، اما یک جمله رو نان استاپ داشت تکرار میکرد و همش میگفت بابام داره مامانمو میکشه، بابام داره مامانمو میکشه. پلیس 15 دقیقه‌ای رسید. منفرد هنوز توی خونه بود، چاقو روی زمین افتاده بود، در حال گشتن این بود که بتونه یک شیء دیگه‌ای پیدا کنه و با اون به دورتیا آسیب بزنه. و انگار که اصلا حرفهای پلیس رو نمیشنید. هر چقدر پلیس بهش ایست میداد، میگفت مثلا توقف کن، خودتو تسلیم کن، اصلا گوش نمیداد. برای همین مجبور شدن که یه گلوله توی پاش شلیک کنن تا متوقف شه. نیروی پلیس میره بالای سر دورتیا و میفهمن که همه چی تموم شده. قبل از اینکه اصلا بتونن بهش کمک کنن، اون از شدت جراحاتی که بهش وارد شده بود از دنیا رفته. اما خب مارک هنوز یه شانس دیگه داشت. زخماش خیلی شدید بودن، اما خوشبختانه وقتی میرسه بیمارستان پزشکا تونستن نجاتش بدن. چند ماه بعد دادگاه تشکیل میشه. منفرد به جرم آسیب جسمی شدیدی که برای بچهش به وجود آورده، اقدام به قتل و قتل همسرش به 12 سال زندان محکوم میشه که واقعا حکم کمیه برای یک مردی که سالیان سال زندگی اطرافیان و خانواده‌اش رو جهنم کرده و بعدش هم همچین قتل فجیعی رو انداخته. 12 سال خیلی حکم کمیه. مردی که سالها خانواده‌اش رو شکنجه کرده، زندگی رو براشون تبدیل به یک کابوس کرده، به بچه خودش چاقو زده و کودکی مارک رو کاملا ازش دزدیده. مارک از اون شب به بعد هرگز اون آدم سابق نشد. هرگز نتونست زندگی نرمالی رو داشته باشه. هر صدای بلندی که میشنید، هر سایه‌ای که میدید، هر وقت که یه نفر یهو کنارش وای میساد، بدنش شروع میکرد به لرزیدن. حتی وقتی که هیچ خطر خاصی تهدیدش نمیکرد و همه چیز هم نرمال بود، تپش قلب شدید میگرفت. انگار که هنوز توی اون لحظه وحشتناکی که پدرش به مادرش داشت ضربه میزد و به خودش هم ضربه زده بود، گیر افتاده بود و نمیتونست هیچ امنیتی رو حس کنه. مارک به اختلال PTSD دچار شد. تصاویر اون شب لعنتی، اون شب واقعا نفرین شده، هر لحظه دوباره و دوباره توی ذهنش مرور میشد، زنده میشد. مادرش رو میدید که تو دستهای منفرد گیر کرده، چاقوهایی که بارها و بارها داره به بدن مادرش میخوره و یه جوری شده بود که از اعداد 33 و 3 متنفر شده بود، به خاطر اینکه مادرش با 33 تا ضربه چاقو از دنیا رفته بود و عدد 3 و 33 توی ذهنش یه حالت بدی حک شده بود. حتی شبا وقتی میخوابید نمیتونست راحت چشماشو ببنده، چون در حالی که خواب بود بلا استثنا کابوس اون شب رو میدید. یعنی میخوام بگم حتی تو خواب هم آرامش نداشت. دچار ترس از فضاهای بسته شد، از جاهای شلوغ میترسید، از حضور آدمها وحشت داشت. انگار ذهنش هنوز توی یه حالت دفاعی تو اون روز گیر کرده بود.
اما بدترین بخش ماجرا این بود که چند روز قبل از قتل دورتیا قصد داشت که به دادگاه بره و درخواست حکم عدم نزدیکی بده که به طور قانونی منفرد دیگه اجازه نداشته باشه بهش نزدیک بشه. از همسرش میترسید، میدونست که یه روز ممکنه اتفاق بدی برای خودش یا بچه‌هاش بیفته، ولی متاسفانه فرصتش رو پیدا نکرد. فراموش هم نکنیم پروسه جدایی و شکایت و طلاق برای شخصی که سکته کرده و روی ویلچر داره زندگیش رو میگذرونه خیلی سخت‌تر از یک آدمیه که این شرایط رو نداره. عموی مارک بعدها میگه منفرد دورتیا رو بارها تهدید کرده بود که اگر بخوای منو ترک کنی یه بلایی سر بچه‌ها میارم. اما تمام چیزایی که تعریف کردم فقط یه بخشی از حقیقت بود. بعد از این قتل تازه مشخص میشه که این اولین باری نبود که منفرد مرتکب قتل شده بود. بله درست شنیدید، این مرد قبلا هم یک زن دیگر رو به قتل رسونده بود. اما چون طبق قوانین آلمان بعد از گذشت چند سال سوابق جنایی بعضی از جرم‌ها از سیستم پاک میشن، هیچ کس از این موضوع با خبر نشده بود. برگردیم به 34 سال قبل، زمانی که منفرد فقط 20 سالشه، هنوز با دورتیا آشنا نشده و با یک زن دیگه‌ای توی رابطه است و اون زن قطعاً خشونت‌های منفرد رو میبینه و تصمیم میگیره که ازش جدا شه و منفرد با چاقو این زن رو به قتل میرسونه. 12 تا ضربه چاقو به این زن میزنه، درست مثل دورتیا، ولی خب دورتیا رو خیلی خشن‌تر کشته بود و ضربه های چاقوش به دورتیا بیشتر بود. و باز همین تنها قربانی منفرد نبود. باز چند سال قبلتر دستگیر شده بود مدتی به خاطر اقدام به قتل. با یک دختر 17 ساله‌ای توی رابطه بود، با هم به مشکل میخورن، به اون دختر چاقو میزنه، اما خوشبختانه اون دختر از حمله با چاقو جون سالم به در میبره. و ببینید این آدم چندین و چند بار رسما خشونت به خرج داده، قتل انجام داده و باز از زیر دست سیستم در رفته. دورتیا که هیچ وقت از این گذشته وحشتناک خبردار نشد، اما برای مارک شنیدن این اخبار خیلی سخت‌تر و ناراحت کننده تر از اون چیزی بود که واقعا حالا ما میتونیم تصور کنیم. فکر کنید پدرتون که الان مادرتون رو به قتل رسونده، بفهمید که قبلا هم یه زن دیگه ای رو کشته و باز قبلترش تلاش کرده بود که یک دختر دیگه ای رو به قتل برسونه اما موفق نشده بود و اون سناریوهایی که 2 بار تکرار شده بود حالا چند سال پیش تو خونه شما اتفاق افتاده سر مادر خودتون و این حالی بود که مارک داشت. اما بعد از قتل چه اتفاقی برای مارک و بقیه خواهر برادراش میفته؟ مارک و خواهر کوچکترش رو منتقل میکنن به یک مرکزی که مخصوص نگهداری از کودکان بی سرپرست بود. از سرنوشت بقیه خواهر برادرهای مارک هم ما اطلاعات دقیقی نداریم، احتمالاً چون سنشون اونقدر بالا بود که حالا خودشون پس خودشون بر بیان و وارد یک زندگی مستقلی بشن. ولی مارک هیچ وقت با زندگی توی اون مرکز نگهداری از کودکان هم نتونست کنار بیاد. هر بار که یکی بهش نزدیک میشد حس میکرد دوباره قراره یه جا گیر بیفته، حس میکرد اون آدم میخواد بهش آسیب بزنه. خیلی عصبی بود، خیلی پرخاشگر شده بود. حتی یه بار تلاش کرد برای دفاع از خودش دستشو ببره یک چاقو رو برداره و با چاقو به یکی حمله کنه که خب حالا فقط در حد تلاش بود و این کار رو عملی نکرد. روانشناسا میگفتن که همه این رفتارهای غیر عادی که مارک داره نشون میده نتیجه همون حمله‌ای که اون شب اتفاق افتاده و اینکه مارک قتل مادرش رو با چشمهای خودش دیده. اما چیزی که بیشتر از همه مارک رو اذیت میکرد و به روانشناسهاش میگفت این بود که من نتونستم مادرم رو نجات بدم. میگفت که من تمام زندگیم از کودکیم برای نجات مادرم، برای محافظت مادرم جنگیدم و حالا که اون روز به من احتیاج داشت من هیچ کاری نتونسته بودم بکنم و خودش رو مقصر میدونست برای کشته شدن مادرش. چند وقت بعد خبر خودکشی پدرش توی زندان رو به گوشش میرسونن و خب مارک خیلی بیشتر از قبل تو خودش فرو میره. اینقدر خودش رو از همه دور میکنه که به این فکر میافتن اوکی شاید این مرکز که برای نگهداری کودکان بی سرپرسته جای مناسبی برای مارک نباشه و بهتر منتقلش کنیم به یک مرکز دیگه. و این کار یعنی چی؟ یعنی مارک از تنها اعضای خانواده‌ای که براش باقی مونده خواهرش جدا شده. هر چقدر که اصرار میکرد بذارید من پیش خواهرم باشم یا خواهرم رو هم با من منتقل کنید، هیچ کس به حرفاش گوش نکرد. چندین و چند بار خواهرش تلاش کرده بود که با مارک تماس بگیره، از
اون مرکز که مثلا به مرکزی که مارک رفته بود. اما خب مثل اینکه این تماس‌ها رو قطع کرده بودن و اصلا به گوش مارک نرسونده بودن. به خواهرش گفته بودن ما نمیتونیم گوشی رو بدیم دست مارک چون مارک شرایط اینو نداره با کسی حرف بزنه. و این در حالی بود که خواهر مارک میدونست مارک فقط اونو داره و اون هم فقط مارکو. این میشه که مارک شروع میکنه به هر روز فرار کردن از اون مرکز. هر روز دنبال یک راه فرار جدید بود تا دوباره بتونه بره پیش خواهرش. یاد گرفته بود که قفل در و پنجره ها رو باز کنه با سنجاق. این کار رو از بقیه بچه‌ها توی مثلا مرکز نگهداری از کودکان یاد گرفته بود. و در کل وضعیتش توی اون مرکز جدید اصلاً بهتر نشد. یعنی مارکو برده بودن منتقل کرده بودن به یه جای جدید که حالش بهتر شه، اما نه تنها بهتر نشده بود بلکه بدتر هم شده بود. نمیتونست توی اتاقای کوچیک به هیچ عنوان بمونه، نمیتونست سقف بالای سرش رو تحمل کنه. فقط وقتی که از زمین فاصله میگرفت احساس آرامش میکرد، یعنی زمانی که یا بالای درخت بود و یا بالای پشت بوم، یه جایی که بتونه خودش همه رو از بالا ببینه و کسی به اون نرسه. یکی از همون روزایی که مارک فرار کرده بود و توی خیابون‌ها داشت برای خودش راه میرفت، حالا به امید اینکه شاید بتونه دوباره نزدیک خواهرش بشه یا خواهرش رو پیدا کنه، نزدیک یک مرکز خریدی یکی از دوستای مادرش مارکو میبینه. بهش نزدیک میشه، میگه مارک پسرم تویی، خودتی، مارکی اینجا چی کار میکنی؟ بعد میره سمت مارک، آروم دستاشو باز میکنه، بغلش میکنه. مارک هم اونو در آغوش میکشه و فکر میکنم از زمانی که مادرش از دنیا رفته تا این لحظه اولین باری بود که مارک داشت یک بغلی از یکی دریافت میکرد. شروع میکنه گریه کردن، یعنی همجور اشکاش میومد و اون خانم از مارک میپرسه که چی شده، دلت برای خانواده‌ات تنگ شده؟ و مارک سرشو به علامت مثبت تکون میده و بعدش زیر لب میگه دلم برای مامانم تنگ شده. اما بعد از چند لحظه یهو به خودش میاد، یهو میترسه که نکنه این خانم الان بخواد مثلا حالا به پلیس زنگ بزنه یا دوباره از اون مرکز بخوام بیان دنبالش و هر چی. برای همین اون خانم رو رها میکنه، از آغوشش میاد بیرون و فرار میکنه میره. ما الان رسیدیم به اپریل سال 2015 و مارک 16 سالش شده و همچنان حال روحیش افتضاحه. اونقدری که رسما توی یه اتاق کوچیک بستریش کردن و فراموش نکنیم که مارک هنوز هم از فضاهای بسته به شدت میترسه و این بستری شدن توی یک اتاق کوچیک و تنگ رو مثل یک مجازات میبینه. اعتراض میکنه به مسئولای اونجا، میگه من وحشت دارم از فضاهای بسته. ولی فکر میکنید چی کار میکنن؟ با یه سری از داروهای آرام بخش آرومش میکنن. بعد از چند روز از اون اتاق اومد بیرون و پزشکا میبینن که مارک خیلی تو خودشه. در واقع چیزی که پزشکا میبینن اینه که مارک خیلی آرومه، کاری با کسی نداره، داره غذاشو میخوره، این ور میره اون ور میاد، با کسی حرف نمیزنه، دردسری درست نمیکنه و میگن که مارک خیلی بهتره، مارک هیچ خطر فوری برای خودش یا بقیه نداره. ولی این سکوت قبل از طوفان بود. مارک دنبال یک فرصتی بود که بتونه از اون مرکز فرار کنه و همین کار رو هم میکنه. 2 ماه بیایم جلو و توی این 2 ماهی که زدیم جلو انقدر مارک بارها و بارها از اون مرکز نگهداری از کودکان بی سرپرست فرار کرده که در آخر اسمش رو حذف میکنن از سیستم. میگن ما نمیتونیم این بچه رو نگه داریم، اگر انقدر دوست داره که بیرون از اینجا زندگی کنه بره همون بیرون. و الان رسما مارک بی خانمان شده. ولی مشکل واقعی مارک این نبودش که جایی برای خواب نداشت. مشکلش این بود که حس میکرد هیچ جایی توی این دنیا نداره. مجبور شد برای زنده موندن و سیر کردن شکمش دست به دزدی بزنه. از ساختمونا بالا میرفت، از پشت بوما رد میشد، از پنجره کارخونه ها میرفت داخل، غذا میدزدید. حتی چندین و چند بار برای خواهرش از مغازه های مختلف هدیه میدزده و توی این نقطه خواهرش رو هم پیدا کرده بود. ولی خب یواشکی خواهرش رو میدید دیگه، چون اجازه ملاقات به این دوتا نمیدادن. توی خیابونا پرسه میزد، همیشه تنها بود، همیشه توی سایه ها بود، تو خیابون میخوابید و از یه جایی به بعد مردم اون شهر کم کم بهش یه لقبی دادن، پسر کلاه هودی، چون که همیشه هودی تنش بود و با اون هودی تو خیابونا پرسه میزد، سرشو پایین مینداخت و صورتش رو با کلاه میپوشوند. کارمندای خدمات اجتماعی میدونستن پاتوقش کجاست، میدونستن که کجا زندگی میکنه، توش خیابونای پرسه میزنه. بعضی وقتا براش پتو می آوردن، یه ژاکت گرم می آوردن، بعضی وقتا با یه بسته غذا می اومدن پیشش، ولی بیشتر از این هیچ کاری نمی‌کردن. و وقتی هم کسی بهشون میگفت چرا
بیشتر از این کمک نمی‌کنید به مارک، میگفتن که ما دستور داریم بیشتر از این مداخله نکنیم. انگار که جامعه تصمیم گرفته بود اگر تو توی سیستم ما جا نمیشی پس ما هم نمیتونیم کمکت کنیم. برسیم به سپتامبر سال 2016 که کار مارک به جاهای باریک میکشه. برای اولین بار پلیس مارک رو دستگیر میکنه. چرا؟ چون الان علاوه بر دزدی، مصرف مواد مخدر هم به لیست مشکلاتش اضافه شده بود. دستگیرش میکنن و بزرگترین ترس زندگی دوباره براش تکرار میشه. زندانی شدن، رفتن توی یک محیط بسته، توی یک محیط کوچیک و تنگ و آزادیش دوباره ازش گرفته شده بود. ولی این توی زندان موندنه خیلی طول نکشید، کوتاه بود، به خاطر اینکه روز دادگاهاش قاضی تصمیم میگیره به جای حبس مارک باید تحت یه سری درمان روانی قرار بگیره. میگه این پسر مجرم نیست، بیماره و باید تحت درمان قرار بگیره. بهش میگن آزادی مشروط داری و با شرطت هم اینه که توی جلسات مشاوره شرکت کنی. و این دقیقاً همون کاری بود که مارک نمیکنه. 17 تا جلسه درمانی براش میذارن، اما مارک حتی توی یه دونه جلسه هم شرکت نکرد. مارک به طور رسمی توی جنیوری سال 2017 مفقود اعلام شد. هیچ کس دیگه نمیدونست کجاست، هیچ رد پایی ازش نبود، هیچ کس ندیده بودش. پلیس حکم بازداشتش رو داشت به خاطر اینکه خب جلسات مشاورش رو شرکت نکرده بود و آزادی مشروط اصلا با همین شرط گرفته بود دیگه. اما خب نمیدونستن کجا باید دنبال این پسر بگردن. اصلا هیچ کس نمیدونست این پسر زنده است یا مرده، تا اینکه 3 ماه بعد یه رهگذر توی یه محله لاکچری یه صحنه وحشتناکی میبینه، چیزی که ما هم اول پرونده تعریف کردیم. این آقا برای پیاده روی با سگش رفته بود بیرون، فکر میکرد یه روز عادیه، هوا خیلی خوبه و چشش میخوره به یه چیزی که بین شاخه های یه درخت بلند گیر کرده بود. اول فکر کرده بود یه تیکه پارچه است، ولی یکم که میره جلوتر چیزی که میبینه باعث وحشتش میشه. میفهمه یه جسد لایه اون درختا گیر کرده و بلافاصله با پلیس تماس میگیره. چند دقیقه بعد پلیس و تیمای نجات میرسن و چیزی که توی نگاه اول میبینن یه مانکن بزرگ به نظر میومد، اما در واقع مانکن نبود و یک بدن بود، یک جسدی که بین شاخه‌های درخت گیر کرده بود. چند تا آتش نشان میان با تجهیزات مخصوص و بدن رو پایین میارن. خیلی زود معلوم شد که اون جسد مدت زیادی بالای اون درخت مونده بوده. پوستش خشک شده بود، قسمت‌هایی از بدن تجزیه شده بود و نشون میداد که چند ماهی از این مرگ گذشته. جسد رو میبرن پزشکی قانونی. جسد متعلق به مارک بود و کاراگاه‌ها و همینطور پزشکا به این نتیجه رسیده بودن که تقریباً 3 ماه پیش مارک روی اون درخت مرده بود. پسر کلاهودی برای همیشه از دنیا رفته بود و هیچ نشونه‌ای از قتل یا درگیری روی بدنش وجود نداشت. احتمالی که میدادن برای علت مرگ این بود که دچار سرمازدگی شده یا شاید به خاطر مصرف بیش از حد مواد مخدر و قرص اووردوز کرده. اما چیزی که از زندگی مارک و حتی مرگش هم همه چیز رو دردناکتر میکنه این بودش که 3 ماه روی اون درخت جسدش مونده بود و هیچ کس متوجه نشده بود. مارک حتی بعد از مرگش هم نادیده گرفته شده بود. مردم انقدر توی زندگی خودشون غرق شده بودن که کسی حتی به این فکر نکرده بود که شاید مارک نیاز به کمک داشته باشه. همه فقط فکر میکردن خودش میتونه از پس خودش بر بیاد. مارک قوی‌تر از این حرفاست. 3 ماه بعد از مرگش مارک قرار بود 18 ساله بشه. یکی از دوستای قدیمی مارک توی یک مصاحبه‌ای میگه که مارک همیشه عاشق درخت‌ها بود. همیشه میگفت درخت‌ها هم تنها هستن مثل خودم، تنها، ساکت و دور از بقیه. مارک هیچ وقت زندگی خوبی نداشت. از همون اول توی استرس و رنج بزرگ شده بود. توی خانواده‌ای با یه پدر سمی به دنیا اومده بود، مجبور شده بود تمام رنج‌ها و سختی‌ها رو تحمل کنه. نتونسته بود مادرش رو نجات بده. خودش مورد حمله پدرش قرار گرفته بود. هیچ کس نتونست درکش کنه، هیچ کس نفهمیدش، هیچ کس کمکش نکرد، در صورتی که این خانواده بالاخره اقوامی داشتن، اطرافیانی داشتن. همون عموش که اومده و بعدها داره با رسانه ها حرف میزنه بارها و بارها فرصت این رو داشت که به ما کمک کنه، اما خب همه اینجوری بودن که از دور تماشاش میکردن و باورشون این بود که مارک خودش میتونه یه جورایی سر و سامون بگیره.
پرونده امروز به انتها رسید، اما قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم، قبل از اینکه یک گپی بزنیم، چند ثانیه راجع به مقتولینمون صحبت کنیم. مارک یه پسر بود که هیچ وقت فرصت نشد بچگی کنه. همیشه در حال مراقبت بود. همیشه توی جنگی که هیچ وقت نباید توش می بود. مردم پسر کلاههودی صداش می‌کردن. یه پسری که روی پشت بوم‌ها زندگی می‌کرد، روی درخت زندگی می‌کرد. ولی پشت اون کلاه یه پسر کوچیکی بود که فقط یه چیزو می‌خواست: امنیت، یه جای آروم و یه آغوش واقعی. دورتیا یه زنی بود که توی ترس زندگی کرد ولی توی شجاعت مرد. شاید اگه دنیا یکم مهربون‌تر بود، اگه فقط یه نفر زودتر جلو میومد، اگه فقط یکی دستشونو میگرفت، این داستان یه پایان دیگه ای داشت. یادشون زنده و گرامی. این پرونده برای من خیلی پرونده سنگینی بود. نمیدونم چرا. با وجود اینکه ما پرونده های خشن‌تر از این پرونده زیاد بررسی کردیم، پرونده هایی که مثلا نوع قتلش خیلی دردناک بود، مثلا قاتل های سریالی ما چقدر رو هم بررسی کردیم، اما این پرونده عمیقاً من رو ناراحت کرد. با وجود اینکه عکس از این کیس خیلی کم موجود بود و من معمولاً براتون توی پرونده ها یک عالمه عکس و ویدیو میذارم، خب اگه موجود باشه دیگه، اما تصمیم گرفتم حتما این پرونده رو کاور کنم، چون حس کردم صدای این بچه هرگز به گوش هیچ کس نرسیده. خود آلمانی ها هم به این کیس میگن پسری که صداش همیشه خاموش موند. برخلاف خیلی از پرونده های بازمانده هایی که ما هم بررسی کردیم و خب اون شخص که از اون حادثه افتضاح میتونه جون سالم به در ببره، میره زندگیشو از نو میسازه، مارک اینطوری نبود و من مخصوصاً این پرونده رو کاور کردم چون میخواستم این پیام رو برسونم که آدم‌ها همیشه نمیتونن از حوادث بد زندگیشون بیرون بیان و دوباره از نو شروع کنن. درسته، خوبه، بله، قشنگه، ما پرونده هایی رو میبینیم که طرف مثلا از یک قتل نجات پیدا میکنه، از قاچاق انسان نجات پیدا میکنه، از قاچاقای جنسی نجات پیدا میکنه، از خیلی از چیزها و میتونه زندگیش رو موفقیت آمیز ببره جلو. اما قرار نیست همه اینطوری باشن و واقعیت دنیا این نیست. ما همیشه بعد از ضربه هایی که میخوریم نمیتونیم مجدد سرپاشیم و شروعی نو و دوباره داشته باشیم. اگه هنوز با من هستید و دارید صدامو میشنوید، میخوام که یک لحظه به آدم‌هایی که دور و براتون هستن و دوستشون دارید فکر کنید. اگر که بهشون دسترسی دارید و مثل من که از خیلی از عزیزام فیزیکی دور هستم، ازشون دور نیستید، برید بغلشون کنید. یکم محکمتر از همیشه. چون داشتن یک خانواده واقعی، داشتن دوستهای واقعی، داشتن آدمهایی که واقعا براتون امنن و دوستتون دارن و شما هم اونا رو دوست دارید، یک خوشبختیه که همه آدمها بهش دسترسی ندارن. و اگر خانواده و دوستاتون اون کسایی نیستن که شما دوست داشته باشید، اگر خانواده‌تون آسیب زننده هستن برای شما، سعی کنید یه خانواده جدید برای خودتون بسازید. خانواده ها حتما نباید خونی باشن. آدمایی رو پیدا کنید که دوستشون دارید. آدمایی رو پیدا کنید که بهتون حس امنیت و آرامش میدن. آدمهایی که نادیده نمیگیرنتون. چون گاهی اوقات دیر میشه و این روزهایی که ما داریم سپری میکنیم عمر ماست. هرگز به همون بر نمیگرده و نذاریم کار اونقدر به جاهای باریک بکشه که مثلا مارک نتونیم از پس مشکلات منتالیمون بر بیاییم. چیزی که راجع به پرونده مارک خیلی منو ناراحت کرد این بود که اگر فقط یک نفر ذره محبت بهش نشون میداد، ذره مکان امن بهش نشون میداد، شاید خیلی موضوعش فرق میکرد. میدونم دولت براش جلسات درمانی گذاشته بود، ولی اولا جلسات درمانی که دولت‌ها برای مردم میذارن یه مشت، حالا نمیخوام یه چیز بگم که مثلا به تراپیستا بر بخوره، ولی واقعیت اینه که تراپیست های خیلی حرفه‌ای رو نمیذارن. میدونید دل نمیسوزونن دولت ها اونقدر برای آدم. اصلا شاید اون تراپیست خیلی خوبی باشه ها، ولی مثلا میگه چرا باید دستمزد انقدر کم بیام انقدر دل بسوزونم. حالا نه همیشه تک و توک هستن کسایی که با وجود اینکه حقوق پایینی دارن، با وجود اینکه مثلا حالا شرایط کارشون خیلی خوب نیست، صدشون رو برای اون شغل میذارن و من راجع به کلیت دارم صحبت میکنم، نمیگم تک تک آدم‌ها. اما میخوام بگم این جلساتی هم که حالا دولت براش تعیین کرده بود، فکر نکنید خیلی میتونست براش تاثیر داشته باشه. به علاوه این که خیلی دیر شده بود. مارک دیگه به اون پوینتی رسیده بود
بود که هیچی برام مهم نیست. و وقتی یکی به اون نقطه میرسه، به اون بن‌بسته میرسه، کل دنیا هم بخوان بهش کمک کنن، که البته این کارو برای مارک هم انجام ندادن، کسی بسیج نشد بهش کمک کنه، اما کل دنیا هم بخوان به آدم کمک کنن، آدم دیگه براش تموم شده. آدم دیگه به بن‌بست رسیده و زندگی دیگه براش مهم نیست. مثل مارک مشخص نیست واقعا خودکشی کرده، آیا مخصوصاً میزان زیادی قرص مصرف کرده و رفته بالای همون درختی که دوست داشته همیشه از درخت امنیت میگرفته خوابیده و همونجا جونش رو از دست داده، یا واقعا به خاطر سرما جونش رو از دست داده. در هر صورت پروندهش واقعا غمگین بود. یعنی یکی از تنها ترین آدمایی بود که من با کیسش روبرو شدم. برای من کامنت بذارید، خیلی دوست دارم کامنت شماها رو بخونم. نظر شما راجع به این پرونده چیه؟ چه حرفهایی برای زدن دارید؟ اگر که پرونده های جنایی رو دوست دارید و هنوز این کانال رو سابسکرایب نکردید، دعوتتون میکنم که دکمه سابسکرایب رو بزنید. ما خیلی خوشحال میشیم که جمعمون بزرگتر شه. پیشا پیش خوش اومدید. این خوش آمد رو به کسایی میگم که از زیر همین ویدیو جوین میشن و افرادی که جدیداً اخیراً از طریق ویدیوهای قبلی چنل رو پیدا کردن. مواظب خودتون باشید. اون بغلی که گفتم اگر عزیزاتون کنارتون هستن بغلشون کنید و یادتون نره. الان برید بغلشون کنید اگه هنوز نکردید. و به زودی با پرونده جنایی دیگه میام سراغتون.